از شپولاد ما به فلک بوده ایم یار ملک بوده ایم بازم آنجا رویم جمله که آن شهر ماست خود ز فلک برتریم بس فلک افزونتریم این دو چرا نگذریم منزل ما کبریاست برج عطا شد پدید طره طرا رسید صبح چه نور خداست این شه و این میر کیست این خرد پیر چیست این همه روپوش ها هست چنین جوش ها در سر چشم شماست زنده باشید
Gracias.